الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز و آرزوی قبولی طاعات و عباداتتون، ماه مبارک رمضان رو داریم پشت سر میذاریم و به روزهای پایانی این ماه پر از فیض و برکت و خیر میرسیم. امید است که تونسته باشید توشه فراوانی رو در این مدت برای یک سالتون جمع کرده باشید. توشه عبادت، طاعت و قرب الهی و تزکیه نفس و پاک کردن روان و فکر و دلتان از هر چی که از شوائب گناه و معصیت بوده است. امروز هم در خصوص مسائلی که مرتبط به دهه آخر رمضان، مخصوصا مسئله نزول قرآن کریم و اون چیزی که مرتبط به شبهای قدر هست صحبت خواهیم کرد. سپس گذری هم خواهیم کرد به زکات فطر و نماز عید. مهمان گرامی برنامه ما امروز جناب شیخ منصور حسینی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خیلی خوش اومدید و تشکر از اینکه قبول زحمت فرمودید. ما در دهه آخر رمضان هستیم و شبهای قدر و ایام پر از خیر و برکت و فضلی که در این ماها وجود داره. اولین چیزی که به ذهن میاد بحث نزول قرآن کریم هست. انا انزلناه فی لیلة القدر. اگر ابتداء مسئله لیلة القدر رو یا اول نزول قرآن رو بفرمایید و معنای قدر در این شبها چی است؟ بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. خب ماه قرآن هست، ماه نزول قرآن هست و شبی که قرآن در اون نازل شده خداوند از اون با دو تعبیر یاد فرمودن. یکی تعبیر شب مبارک است، یکی هم شب قدر. سوره قدر داریم که ان انزلناه فی لیلة القدر و در سوره دخان میفرماند که ان انزلناه فی لیلة مبارکه. بله. یعنی این دو وصفی که یا دو صفتی که خداوند برای شبی که قرآن در آن نازل شده است. یعنی این شب اعتبار و حیثیتی که الان پیدا کرده شب مبارک و شب قدر به خاطر قرآن هست. بله. که قرآن وقتی به یک شب این مکانت و منزلت میدهد روی انسان چه تأثیری خواهد گذاشت. بله. پس بدین خاطر علما حتی در تعریف قدر میگن که شبی است که صاحب دارای قدر شده، داره ارزش و مکانت شده. و همچنین جالب است که میگن که ذا قدر هر کس که با قرآن باشه صاحب قدر و منزلت میشه. درست. وقتی شب و صاحب قدر و منزلت کرده انسان را من باب اولا، چون برای انسان نازل شده. هر جا شب در یه شب نازل شده که این شب رو تبدیل کرده به شب مبارک، تبدیل کرده به شب قدر. بله. قدر و منزلت و شأن و جایگاه. حالا در هر دلی هم که نازل بشه فرود بیا اون دل جای قرآن باشه، حتما همین تأثیر بسیار مبارک رو داره. و یه تعبیر جالبی حافظ داره، اون شعرش یادم نیست، حفظ ندارم متاسفانه. میگه که هر وقت که انسان با قرآن باشد اون شب قدر اوست. یعنی اون لحظه قدر اوست. یعنی به او این منزلت رو میده، مکانتی که قرآن به انسان میدهد. پس نزول قرآن، ابتدای نزول قرآن در شب قدر بوده. حالا این شب کی بوده؟ در احادیث اومده که 10 شب آخر هست و بعد تأکیدی بیشتر شده بر این که 7 شب آخر. بله. حالا فرمودن که حتی صحبت از تاسعة تبقا، سابعة تبقا، خامسة تبقا، یعنی بنا به ماه 30 روز باشد یا 29 روز باشد، تمام این 10 شب امکان این که شب قدر باشه وجود داره. بله. یعنی اگه ماه 30 روزه باشه تاسعة تبقا میشه شب مثلا 22، شب سابعة تبقا میشه شب 24. اگر ماه 29 روزه باشه خب میشه 21، 23، 25 به همین صورت. یعنی این 10 شب بدین خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم زنده داری میکردن، زنده نگه میداشتن در طاعات و عبادات. حالا این شب هم فرمودن که شب قدر هست
و هم شب مبارک هست. مبارک یعنی پربرکت هست. بله. یعنی این دو تعبیری که به انسان قدر و منزلت میدهد و این شب قدر و منزلت گرفته و برکت میدهد. یعنی که با اینکه قرآن شما جمع کنید چقدر هست مگه؟ الان با چاپ شده 600 و خورده صفحه است. 620 خورده اگه صفحه باشه، درسته؟ بله. اما ببینیم که این 600 صفحه چه تأثیری در جهان گذاشته، چه انسان‌هایی ساخته و چقدر انسان‌ها رو متحول می‌سازه و چه تمدنی ساخته. انسانو چگونه بالا به انسان قدر داده. وقتی فرمان که شب قدر، به انسان قدر داده قرآن. و انه لذکر لک و لقومک. یعنی یکی از معانی که گفته شده اینه که به انسان میفرمان که این برای تو و برای قومت عزت و شرف هست. قرآن به انسان عزت و شرف میدهد. خب این خیلی، چون یک حلقه بیشتر فکر کنم برنامه بیشتر نداریم. بحث به معنی قدر رو این گونه معنی میکنید که به معنی شأن و منزلت و جایگاه هست، یعنی به انسان ارزش و بها میده. آیا معنی دیگری به معنی تقدیر بعضی از اقوال اهل علم در این باب هست؟ بله، از جمله اقوالی گفته شده اینه که قدر از تقدیر گرفته شده. یعنی میگن که در این شب هر چیزی که در طول یک سال رخ میدهد مقدر می شود. البته در این مورد هیچ دلیلی نیست. نه از قرآن داریم و نه از احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه وسلم. آنچه که نقل شده از اقوال بعضی از حالا اصحاب است یا علما نسبت دادن که در معانی قدر این رو گرفتن، در معانی قدر رو گفتن، ولی اثبات یک قضیه این که این یک امور غیبی است. بله. ما بایستی قرآن باشه و سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم. وقتی نیست پس دیگه انسان وارد نمی شود. در توصیف این شب یک استدلالی هم میکنن، میگن که خدا فرمود که فیها یفرق کل امر حکیم. در این شب هر امر محکم و درست به حساب به تفصیل تبیین می شود. خب این به قول بعضی از مفسرین مثلا شیخ محمد تاراشور میگه برای امکان داره استحضار اون حالت باشه. یعنی اینکه تو بیاد داشته باشی که این شبی که قرآن نازل شده ابتدای این جدایی بین حق و باطل هست. چون در سوره هود هم میخونیم میگه که خدا میگه که کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. خب این ربط به قرآن داره، ربط به تقدیر نداره. همین گونه است. بله، اصلا صحبت از خود قرآن هست. اینو فقط میگن که فیها، میگن که در شب. در اون شب هست. اما حقیقت بله، چون اصل مهم صحبت از قرآن هست. خب این قرآن در روز نازل شده یا در شب؟ فرمون که در شب نازل شده. ابتدای نزول قرآن این بوده که اقرأ بسم ربک الذی خلق، یعنی اعلانی که شده که جهان در پی یک تغییری است. آخرین کتاب نازل می شود، آخرین دین هست و آخرین پیامبر هست. و اصلا وصف امر حکیم برای مقدراتی که پیش میاد آیا وصف مناسبی هست، در حالی که در اون چیزی که مقدر هست هم خیر هست، هم شر هست، هم کفر هست، هم ایمان هست، خیلی هرچی اتفاق میفته در مقدرات هست. آیا این وصف برای قرآن مناسب هست، امر حکیم، یا برای اون چیزی که مقدر هست؟ بله، چون کلمه حکمت یعنی گذاشتن هر چیزی در جای مناسب هست. معمولا در قرآن وقتی اومده وصف قرآن شده و جاهایی اومده که به افرادی حکمت داده شده. بله. چون از معانی حکمت یکی به معنای محکم کاری است، یکی به معنای این که حکم میکند، حاکم هست، برتریت دارد. و همچنین خود کلمه حکمت یعنی که هر چیزی در جای مناسب قرار دادن که هست. همه این معانی همش بله اومده و این وصف بیشتر به قرآن لایق هست. بله. یک معنای دیگری ما در آیت دیگری هم داریم که فرقناه علی قرآن فرقناه لتقرأه علی الناس علی مکث. بله. خب این که قرآن رو در شب قدر میفرماید نازل کردیم و در اونجا میفرماید کم کم نازل کردیم، این دو تا چگونه با هم جمع میشه؟ بله، قول صحیح اینه که بله ابتدای نزول قرآن یعنی شبی که قرآن نازل شد بر رسول الله شب قدر بوده. حالا بعضی از علما
باز این نیازی به دلیل هست. میگن که از لوح محفوظ به آسمان دنیا یک بار نازل شده و از اونجا کم کم کم، در حالی که این صحیح نیست. کی باید اینو کم کم بیاره نازل کنه؟ بله. خب خداوند دارن این حتی بعض از علما این ایراد میگن که در این صورت دیگه مثل این که خداوند کاری دیگه نداره، متکلم نیست، صحبت نمیکنه، یک فرمانی فرستاده، اونجا دیگه یک فرشته نشسته، یلا اون فرشته است که به تناسب میاردش. نه، در حالی که خداوند دارن این کلام الله رب العالمین هست. ابتدای نزولش اولین آیه که بر رسول الله نزول، بله در شب قدر هست. در 23 سال دیگه خداوند، این کلام خداوند هست که بله. بر رسول الله صلی الله علیه وسلم داره نازل میشد. جبرائیل فرشته وحی این سخنی که خداوند دستور خدا داده به پیامبر رسوندن. بله. و اگر اونگونه باشه مثل این که اون یک قدسیتی که بعد باشه، یک مقام و عظمتش کمیش خیلی ساده انگارانه هست این تصور که بله اومده اونجا و از اونجا کم کم اومده. خب هر در تعبیر عربی هم هست، در فارسی هم هست، در همه زبان ها شروع یک کاری رو به عنوان این اساس کار میدونن. در عربی هم همین است، وقتی که میگه یک کاری نازل شد یعنی اول شروع شد دیگه. بله. میگه باران اومد. باران وقتی که میبارد لحظه ای که شروع میشه دیگه حسابه، به عنوان نزول بارانه. بله. قرآن وقتی که فی لوح محفوظ فرمودن، خیال کردن یعنی این برداشت اینگونه بوده که در لوحی که محفوظ هست منظور اینه که هیچ گونه نقصی، تغییری وارد نمیشه، شیاطین نمیتونن دسترسی پیدا کنن به اون. این منظور لوح محفوظ هست. لوح همون به معنای یک مثلا صفحه است. بله. الان ما صفحه میگیم دیگه، ورقی بله. هست. بله. خب قبلا تو لوح مثلا میگفتن. بله. محفوظ از یعنی حفظ شده است. حالا خیال میکنن که آنچه که در جهان هستی رخ میدهد خداوند اون به عنوان کتاب مبین یاد میکنن. بله. کتاب مبین. بله. حالا این بعضیا برداشت اینه که این لوح محفوظ دیگه هر چیزی که هست و نوشته شده و بعد در اون از جمله اون قرآن بوده. نه، قرآن خداوند عزوجل صحبت کردن، زمان خود وقت مناسب به جبرائیل ابلاغ شده، جبرائیل هم به رسول الله صلی الله علیه و سلم ابلاغ کردند. این هست. بسیار جالب. یک تفسیر و تعبیر دیگری هست، این هم خوب هست دانسته شود، و این که خیلی از وعاظ و خطبا و خلاصه کسانی که موعظه و نصیحت میکنن این رو میگن که عبادت در شبهای قدر برابر است با عبادت 1000 ماه، یعنی 83 سال و اندی. بله. خب اینم باز ما نیاز داریم به دلیل که شما بر چه اساسی میگید که اگه خداوند فرمودن که لیلة القدر خیر من 1000 شهر، شب قدر بهتر از 1000 شب هست، به معنی اینه که عبادت در این شب بهتر از عبادت 1000 ماه هست. دلیل نیست. این یک. دو، باید برگردیم به زبان عرب و به خصوص هنگام نزول قرآن، چون در نزد عرب دیگه 1000 به عنوان آخرین عدد بوده. بله. 1000 مثلا میگه 70000. 70000. بله. دیگه بعد از 1000 نداشتن و 1000 در اینجا دیگه نهایت هست و به معنای مبالغه و زیادی است. بله. توقف کوتاهی میکنیم. بله. برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید. توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی، و در بخش اول صحبتمون پرداختیم به مفهوم لیلة القدر و قدر در این شب چه معنی داره و مسائلی که به نزول قرآن کریم مرتبط بود. بحث اجر در یعنی اجر 83 سالی که برابر با 1000 ماه باشه رو برای عبادتی که در یک شب اتفاق میافتد داشتید این صحبت رو میفرمودید. بله. بله، این جزء اجتهادات حقیقتا یا برداشت است که از این آیه کردن، ولی این اومدن 1000 ماه رو تبدیل کردن به سال، شده 83 سال. 83 سال. وگرنه دلیل روایی درش نیست. هیچ دلیلی ما از احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم و یا صحابه رضی الله عنهم نیومده که بگن که عبادت در این شب برابر با 83 سال هست. خب فقط اینجا صحبت از خیریت و برکت و عظمت این شب داره که شب نزول قرآن هست.
و عرب هم گفتیم که وقتی 1000 به عنوان آخرین عددشون بوده. بله. و دیگه میلیون و نمیدونم اینا رو نداشتن. بیشتر از اون نداشتن. بله. بیشتر از 1000 نداشتن. بله. دیگه مثلا بگیم که الان بیاد روی حتی وقتی که 1 میلیون می‌خواستن میگفتن الف. بله. هزار بدین گونه. یعنی الف به عنوان آخرین، 1000 به عنوان آخرین عددشون بله. بوده که میدونستن. بدین قرآن وقتی به زبان اینها نازل شده، قرآن هم همین اسلوب تعبیری رو به کار برده که اونا میفهمن. میدونستن. آره. پس دلالت بر کثرت میدهد، زیادی میدهد. یعنی بالاترین عددی که شما تو ذهنتون هست میگه این شب از اون بیشتر هست. چه حالا 1000 اون زمان، چه الان بگیم میلیارد و تریلیون و فلان و هر چیزی که باشه. مهم عظمت این شب هست که چقدر با ارزش هست. یک تعبیر دیگه هم میشه کرد، برداشت دیگه هم هست، میشه که خب معمولا عمر انسان ها چقدر هست؟ بله. دیگه اصلا میانگین عمر انسان ها تو امت رسول الله 60 سال هست. 70 و 60 و 70. بله. حالا بریم 83 سال عمر یک انسان رو بگیم، یعنی این که این شب عمر یک انسان هست، چون انسان رو زنده میکنه. بله. حیات انسان با قرآن هست. او من کان میتا فاحییناه وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس. مرده بود یعنی زندهش کردیم. این اتفاق عظیم نزول قرآن کریم برابر هست با زندگی و حیات انسان. بله. بسیار انسان رو زنده کرده. بسیار عالی. بسیار عالی. اینم یک تعبیری که شده و برداشتی که شده. بله. اون وقت میریم سراغ این که شاید سوالی برای بیننده پیش میاد. پس اجر عبادت در این شبها چطوری اون رو توصیف میکنید؟ بله. در این مورد دیگه ما نداریم که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که معادل اینقدر ماه میشه، بلکه فرمودن که من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه و ما تأخر. بله. سبب بخشش گناهان انسان میشه. البته باز هم گناهان کبیره نمیشه، جامع گناهان صغیره میشه. گناهان کبیره باید توبه کنه، اگه حق الناس هست که بعد برگردونه. اینجاست که فرمان که ام المؤمنین وقتی سوال میکنن که یا رسول الله اگه شب قدر اون مصادف شد من عبادتی میکردم چه دعایی کنم در این شبای قدر؟ فرمان که این دعا کن که بارالله تو کریم هستی، تو غفور هستی، انک عفو تحب العفو فاعف عنی. بله. بسیار گذشت کننده هستی و گذشت دوست داری، خدایا من را بیامرز، عفو کن، گذشت کن از من. پس این شرط رو میذاره رسول الله که ایمانا و احتسابا. بله. ایمانا و احتسابا یعنی از روی ایمان باشه، برای ریا نباشه و فقط احتساب اجر کنه از خدا. یعنی امکان داره انسان خسته میشه، کارش رها کنه، خوابشو بزنه، فقط به خاطر رضای خدا و بندگی برای الله این شب زنده نگه داره. با این شرط ها میگه که گناهان انسان بخشیده میشه. بله. گناهان انسان بخشیده میشود. خب ببین حالا حتی ما میبینیم که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم به پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم این شبها را زنده نگه می‌داشتن. و ابن مسعود یه صحبت خیلی زیبایی داره. بله. در حدیث صحیح هست. به ابی ابن کعب گفتن که برادرت عبدالله ابن مسعود میگه که شب قدر تو سال هست، کل سال هست، تو هر شبی که بلند بشی و دعا کنی و نماز بخونی اون شب قدر هست. گفت من میدونم چرا اینو میگه، میخواد که مردم دیگه تنبل نشن، طول سال طاعات و عبادات در شب رها نکنن که فقط بیان شب بگن که این 10 شب یا فقط یک شب. بله. گفت من میدونم علتش چیه، خودش هم میدونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که شب قدر 10 شب آخر رمضان هست. بله. و بعد ابی ابن کعب قسم یاد میگه و سوگند به خدا من یقین دارم که شب 27 رمضان هست و به خاطر نشانه‌ای که رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما دادن که شب قدر صبحش آفتاب شعاع نداره. ولی ابن مسعود در اینجا به خاطر اینکه مردم تنبلی نکنن، خب خیلی مردم هستن امکان داره طول سال یک رکعت نماز شب نخونه، بله. بلند نشه و میاد دهه آخر و امکان داره همه گناهان انجام بده، میگی خب 10 شب این آخر یا شب 27 به خصوص، آره شب 27 میشیم برای نماز خوندن، خدا گناهان یک سالم بیامرزد.
ابن مسعود در اونجا از اون زمان صحابی رسول الله متوجه میشه که بعضی از مردم دچار این کچفهمی شدن و میشوند و همین الان همینطور. بله. یعنی خیلی هستن نماز نمیخونه، هیچ طاعت و عبادت دیگه ای نداره، یا قرآن هم نمیخونه، اونایی هم که نماز دارن قرآن نمیخونن تا رمضان که اومد خیلی جد و اجتهاد میکنن، بعد رمضان دوباره برمیگردن به همون حالت اولی و مثل خیلی های دیگه. یعنی الان اگر مقارنه کنیم با بقیه ادیان دیگه یا مذاهب دیگه همین فکر رو دارن، اونا هم یک روز رو دارن، میگن خب اون یک روز رو میریم توی آبی دارن، تو اون آب خودشون رو میشونن، گناهانشون رو میگن پاک کردیم. حالا تفاوت در این هست که در نزد ما عبادت هست، شنا کردن نیست که با آبی. اونم خودش عبادت میدونه. بله، اونم مال خودش به نظر خودش عبادته، میره اونجا حتما قربانی هایی هم میکنن و پول هایی هم میدن، هزینه هایی هم میکنن برای این، در نتیجه اون عبادت میدونه. بله. پس تفاوت در این هست که اگر این تعبیری که جناب عالی به کار بردید برای شب قدر، که شب قدر منظور منزلت و جایگاه این شب هست که از عمر انسان مهمتر، بیشتر، و این اتفاقی که افتاده با نزول قرآن کریم برابر است با عمر کل بشریت و این حادثه است که همه مسیر رو متحول کرده و انسان رو به راه راست راهنمون ساخته و این کتاب جاودانی است که همیشه میماند. توصیه‌ای در در بحث اجر فراوان داره عبادت در این ماه، فرمودید که باعث بخش گناهان میشه. و اما اختصاص این ایام به تلاوت قرآن کریم، آیا ما تعاملمون با قرآن کریم چگونه باشه در این ایام؟ چون ماه قرآن هست و الان دیگه ایام آخر ماه مبارک رمضان هم هستیم، انسان یک نوع امکان داره سستی و تنبلی بشه، هی به آخر که نزدیک میشه تنبلتر میشه، به خصوص شب 27 که نماز خوندن بعضی امکان داره نماز تراویح دیگه هم حتی حضور پیدا نمیکنن. شب 27 خوندن میگید همون دیگه تعبیر دادی، حتی قرآن امکان داره ختم شده باشه دیگه، حالا یک سستی و تنبلی بهش دست میده، چه امام و چه مأموم. حتی بعضی از ائمه مشاهده میشه که دیگه اون جدیت قبلی نداشتن که مثلا یک جزء بخونن، آره دیگه امکان داره کوتاه‌تر میخونن، در حالی که نه، این جزء همون شب‌های قدر هست، بعد انسان زنده نگه دارد. چی میدونی که همون شب قدر نباشه؟ بله. نه که انسان قرآن رو همیشه باید بخونه، ولی در رمضان باید بیشتر بخونه. یعنی این چیزی که بزرگان دین و از رسول الله صلی الله علیه و آله هست که خب اینا همیشه در طول سال روزانه قرآن میخوندن، یعنی روزانه قرآن داشتن. حتی میگن که بعضی از بزرگان طول یک هفته 6 روز یا یک 7 روزشون قرآن ختم میکردن، جمعه تا جمعه. بله. جمعه شروع میکرده و جمعه هم تموم میکرد، ختم جدید شروع میکرده. فتهجد به نافلة لک. و در شب و به خصوص در شب که چقدر قرآن تاکید شده که خواندن قرآن در شب. خیلی جالبه. من چند روز پیش رفتم عیادت یک پیرمردی بسیار روشندل به قول معروف میگن. گفتم چه کار میکنی ایام شد؟ تو خونه از سنش خیلی بالاست، سنش حدود 95 نزدیکای 100 شده، ولی خیلی سر حال. میگه برنامه من اینه که شبا رو ساعت فلان میخوابم، ساعت تقریبا 1 ساعت و نیم قبل از فجر بیداره. میگه هر شب 2 جز قرآن میخونم و این برنامه زندگیشه. سالهاست این برنامهش، هر شب 2 جز قرآن میخونه. خیلی جالبه این، یعنی کسی این گونه ملتزم برنامهش. کار دیگرش هم اینه میره تا مسجد میاد و قدم میزنه و در این سن و سال خیلی سرحال و بانشات هم هست. داشتن برنامه خیلی مهمه. کسی که در جوانی به قرآن انس نگیره در پیری خیلی سخته. بله. چون اصلا خود قرآن خوندن در شب، ما در سوره مزمل این تاکید قرآن رو داریم که باید در این حتی بحث باید بودن از واجب بودن هست. بله. ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل و نصفه و ثلثه و طائفه من الذین معك والله یقدر اللیل والنهار علم ان لن تحصوا فاقرؤوا ما تیسر من القرآن. یه چیزی بخون، هر چیزی که میسر شد شما در شب قرآن بخونید. بعد فرمودن که خدا میدونه که بعضی از شما مسافرید، بعضیاتون بیمارید، در جهاد هستید، اما با این حال فقرؤوا ما تیسر من، هر چقدر تونستید باید بخونی. یعنی نبایستی انسان مؤمن قرآن رو هجر کند، ترک کند، بذاره حالا برای ماه رمضان.
در طول سال انسان باید در شب بخونه. حالا از نماز مغرب شروع میشه، شما در نمازهای مغربتون میتونید بخونید، نماز سنت مغربتون سنت عشا هست، خود نماز عشا هست، نماز وتر هست، در نماز میخونید، در بیرون از نماز بشینید شب بالاخره حتی 1 صفحه 2 صفحه هر چی باشه، فقر و ما تیسر من، هر چیزی، حتی در حالت بیماری، چون میگه در حالت بیماری میشه از قرآن بخون، مسافری در حالت سفر این چیزی بخون. اون کسی که ارتباطش با قرآن هست و به شکل مرتب و روزانه میخونه، از بعضی از وعاظ این صحبت شنیده می شود که قرآن هر جا که قرار بگیره اونجا رو آباد میکنه و اگر انسانی مرتب قرآن بخونه باعث میشه که اون رو حفظ میکنه از گناه و معصیت. و بعضی ها گفتن عصیمه من بلاهای مختلف دیگه از جن، از شیاطین، از این حرفا. چقدر این مطالب رو صحیح میدونید؟ شیخ چقدر به انسان آرامش روحی میدهد. انسان در بدترین شرایطی که باشه، سختترین مشکلات داشته باشه، از نظر روحی بشینه قرآن بخونه، این چه تأثیری میذاره؟ تمام این روحشو شاداب میکنه. این مشکلات، ناراحتی ها، درگیری هایی که داری، هر چی باشه پاکش میکنه. دقیق. قرآن فرمود که بذکر الله تطمئن القلوب. اول والاترین چیز برای ذکر خدا قرآن هست. قلب آرامش پیدا میکنه. تمام اون درگیری ها، ناراحتی ها، مشکلات قرآن از بین میبره. خیلی عالی. میریم سراغ، چون وقت کم داریم، میریم سراغ بعضی از مسائل دیگری که مرتبط به این ماه هست و مرتبط به عبادت و طاعت روزه هست. بحث صدقه دادن در این ماه هست و از جمله صدقه فطر. بله، اصلا کلا اهمیت صدقه در این ماه مبارک خیلی تاکید شده، به اضافه روزه که هست، بس افطار صائم هست که خیلی تاکید شده که کسی که صائمی را افطاری بدهد مثل اجر اونو داره. بله. حالا یکی باشه، 10 تا باشه، هر چی باشه، مثل اینکه شما 1 روز روزه رفتید و اجر یه روز دیگه هم داری به خاطر اینکه افطار دادی. افطار رو دادید. چقدر تاکید شده بر اینکه انسان فقط به فکر خودش نباشه، بلکه شریک کند دیگران را در هنگام افطار کردن. امکان داره کسانی اصلا ندارن یا اون وقتش مثلا کارگر هست، یک کارگری امکان هم وضع مالیش خوب نباشه، هم نتونه چیزی که شایسته است مرتبش کنه، مهیا کنه، آماده کنه بخوره. بس این صدقه یک افطار هست. خود کل صدقه دادن، باز خب این ماه خیر و برکات هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که عبدالله بن عباس هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم در طول سال هیچ وقت به حساب از صدقه دادن خودداری نمی‌کرد. مثل همیشه جواد بود. بله. بخشنده بود. دیگه در ریح المرسله وقتی که با جبرائیل قرآن رو مذاکره می‌کرد، مراجعه می‌کرد در ماه رمضان، اجود ماه دیگه مثل ریح مرسله میشد. بله. باد که میاد جلو بادم نمیتونه بره، به همه هم استفاده میکنن ازش. چقدر نسیمی وقتی میاد، مردم چقدر لذت میبرن، همه موجودات از اون بهره مند. بله. این جوادیت اون خیرت هم در اخلاقش بوده، رفتارش، هم در بذل و بخشش مالی. بله. توقف میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید بعد از میان برنامه و ادامه صحبت. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در 2 بخش صحبت امروز پرداختیم به منزلت قرآن کریم و شب‌های قدر و عبادت و طاعت در این شب‌ها و مطلب آخری که گفتیم بحث صدقه بود. در مورد صدقه فرمودید رسول الله علیه السلام در همونطوری که در حدیث صحیح اومده همیشه جواد و کریم بود و در ماه مبارک رمضان زمانی که با جبرئیل ملاقات میکرد مثل باد بهاری بود که همه رو زندگی میبخشید و به همه کمک میکرد. بخشندگی رسول الله علیه السلام از همه کسانی که صحبت میشه درباره بخشندگیشون رسول الله علیه السلام بخشنده تر بود، ولی در رمضان بیشتر. نقطه ما اینجاست، در رمضان بیشتر و صدقه دادن در رمضان. بله. پس این خود انسان بعد لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، بهترین الگو برای ما کسی که بعد و صدقه خود عبادت بزرگی خود. چقدر تاکید شده در آیات قرآن. بله. خیلی جالب هست وقتی میفرمایند که
هر چیزی که شما انفاق کنید تجدوه عند الله، در نزد خدا اولا میابید. هو خیرا، بهتر از اون چیزی که انفاق کردی، و اعظم اجرا، بله. اجرش هم بیشتر هست. یعنی نه ضایع میشه صدقه‌ای که دادی، بلکه خداوند بهتر از اون به تو میده و چه اجر بزرگی هم بهت میده. جالب. حالا این به طور کلی است. حالا در ماه مبارک رمضان که ماه نزول قرآن هست، ماه رحمت هست که خدا فرمود که رحمت من ربک، بله. یعنی نزول قرآن رحمتی بوده از پروردگار. در این ماه پس این صدقه دادن خودش جایگاه ویژه خودشو داره. بله. اما سوالی فرمود صدقه فطر. بله. جالب است که ما دو عید بزرگ داریم، هر دو هم انتهای آن صدقه است. صدقه است. در عید قربان داریم که قربانی می شود، بعد از نماز هست، نه قبل از نماز. و عید فطر داریم که قبل از اینکه نماز خونده بشه انسان صدقه شو بده. جالب. صدقه فطرش میده که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماند که صدقه فطر طهرة للصائم و طعمة للفقراء، پاک کننده است برای روزه‌دار. چون اصل صدقه دادن همیشه برای تطهرهم و تزکیهم بها، خذ من اموالهم. بله، پاک کردن انسان هست، تزکیه نفس انسان هست. مال پاک میشه، نفس انسان پاک میشه، جامعه پاک میشود. بله. افرادی که فقیر هستن اون غل و ناراحتی اگه باشه، مشکلاتی که دارن حل میشه، پاک میشه و جامعه. بله. الان ارتباط عبادت بزرگ روزه، یک ماه مردم روزه بودن، میگه حالا نهایتش امکان داره اصلا دچار اشتباهی میشه. ختم کن به چیز، به صدقه. با صدقه. بله. چقدر در طول ماه هم تاکید شده به صدقه دادن، افطاری دادن. از این حرف صدقه وقت صدقه مالی است، وقت صدقه های اخلاقی و رفتاری است و تبسم. و چقدر مهمه اگه با این دید به صدقه فطر نگاه کنیم یا همون زکات فطر نگاه کنیم، چقدر مهم است انسان دقت بکنه که به بهترین شیوه اون رو ارائه بده. بعضیا مثل این که داره ازش فرار میکنه، میره دنبال این که راهی پیدا کنه که کم بده، راهی پیدا کنه که همینطوری از دستش خلاص بشه. بعضیا از خونه خودش برمی‌داره میده به همسایه، اونم مال خودش میاره میده به این یکی همسایه. و اون فلسفه و اون حکمتی که خداوند صدقه فطر رو گذاشته در اینجا محقق نمیشه. بله، چون اون طعمه‌ای که بعد میفرمان دو حکمت بیان کردن. یکی که روزه‌دار رو پاک میکنه و جالب است که الان زکات فطر رسول الله صلی الله علیه و سلم نه فقط بر اون که روزه میگرفته، بلکه بر هر انسان مسلمانی، زن باشد، مرد باشد، روزه بتونه بگیره، روزه اصلا برش فرض نیست، آزاد باشه، مثلا زمانی که برده بوده، همه بایستی زکات فطرشونو بدن. هر مسلمانی در هر رده سنی که باشه. بله. در هر جنسیتش مطرح نیست، رده سنی مطرح نیست، برده و آزاد بودن مطرح نیست، وضعیت طبقات اجتماعی مطرح نیست، همه باید زکات فطر همه زکاتو بدن. حتی اونی که فقیره، اونی که فقیر هست داره میگیره، ولی اشکال نداره، به اندازه خودش که از این بگیره بده به یکی دیگه. آره اونم میتونه. بله. ولی اصل در اینجا میفرمایند که طعمه است برای اونها. یک بالاخره روز عید هست، روز خوشحالی است. نبایستی دیگه تو خوشحال باشی، یکی دیگه برادر مسلمان ادونی که فقیر هست از خونه تو بوی غذاهای متنوع بیاد. آره، لباس زیبا خودت بچه‌ات پوشیدن، اون که فقیر است هیچ نداره. بله. مقدار زکات فطر چقدر هست؟ بله. این چیزی که همیشه اختلاف درش هست. بله. به اندازه مثلا حد اکثرش که میگن 3 کیلو. بله. 3 کیلو از طعام خودش، از اون چیزی که قوت خودش، از آره غذا خودت هست. الان امروزه مثلا اگه شما بخواید که مثلا ما برنج میخوریم، بله، خب شما میخواید برنج رو بدید، بله، برای فقیر آیا واقعا این برنجی که تحویل میگیره حالا خودش مقدارش یعنی 3 کیلو، بله 3 کیلو از طعام خودش که برنج بشه، یا کمترین مقدارش 2 کیلو نیم، بله، حتی حال و هوش 2 کیلو چیزی هست، ولی خب به باب احتیاط چون 4 مد هست. بله، پیمانه ها مختلفه. آره. از پیمانه های مختلف ما به خاطر این میگن احتیاط و خیلی بالاتر از این 3 کیلو. 3 کیلو بله. خب 3 کیلو
بعد پرداخت بشه. آیا الان سوال بعدی اینه که جناب عالی می‌خواستید جواب بدید، بس اینه که آیا پولش رو میتونه بده یا باید حتما برنج رو بده؟ بله. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه از قدیم این فتوا رو داشته که میشه پول داد. بله. با اینکه حالا بیشتر علما مخالف بودن، اما فتوای امام ابو حنیفه امروزه به خصوص خیلی عصری بوده، در زمان خودش هم عصری بوده. بله. الان کاربرد خیلی داره. بله. شما الان مثلا میگیم که میخوای برنج بدی، میدی به فقیر. این فقیر چقدر برنج میخواد؟ شما میخواد چه کار کنه؟ فقیر الان میخواد لباس بخره برای بچه‌ش. بله، تو روز عید تنها که برنج نمیخواد. آره. چیزای دیگه هم لازم داره. بله. آره. بعدم که یک چیزی همیشه این میاد که اگه ما میخوایم برنج بدیم، آیا ما برنج خالی خودمون میخوریم؟ شما برنج با گوش میخورید، برنج با مرغ میخورید، روغن میخواد درست کردنش. آره، یا ماهی میخورید، فلان، همه امکانات میخواد دیگه. بله. فقط ما بگیم آقا 3 کیلو برنج. یه زمانی برای مردم نونی که درست میکردن، اون نون براشون غذا بوده دیگه. یا قرص نون براشون غذایی بوده. کافی بوده. بله. آره، استفاده میکردن. زندگی الان شما کسی برنج خالی نمیخوره. نون خالی کی میخوره الان؟ هیچ کسی نون خالی قوت نیست دیگه مثل اول. یا همراهش، یا بالاخره چیز همراهش هست. خب چرا ما فقط بگیم که این 3 کیلو؟ حالا باشه، اشکال نداره. شما این 3 کیلو هم که میخواید بدید، ببینید که واقعا نیاز فقیر برآورده. نیاز فقیر چیه؟ شرع میاد اون چیزی که اصلح هست برای فقیر در نظر میگیره. این نیست که احکام شرعی ما بگیم فقط چون اینو گفته باید همینو بدیم بس. بابا شرع اومده مراعات حال فقیر کرده. بله. الان شما از نظر خود، مگر خودم فقیر باشم، برای من کدام بهتر هست؟ مبلغ رو به من بدید یا برنجو یا غذا رو. آره. بله. من ناچارم اون برنجو با قیمت ارزونتر بفروشم. یعنی از زکات دهنده میگیره. آره. که اون زکات دهنده امکان داره از همون بقالی، از همون مغازه‌ای که خریده با قیمت گرون خریده، آره. میده به این فقیر، این فقیر دوباره میبره میفروشه به اون مغازه به قیمت ارزونتر. نصف قیمت مجبور بده. صاحب مغازه میخواد نفع کنه. بله. اینجا کی ضرر کرده؟ فقیر هست. فقیر. پس مصلحت فقیر اینه که شما آقا نقدن بهش بدید، خودش میدونه که چی نیاز داره. غذا نیاز داره، لباس نیاز داره، مدرسه بچهش هست، نیازهای دیگه هست، میخواد بره دکتر. بله. پس این پولو انسان پول بدهد، نقد دادن بهش حکمت بده. اولاتر هست به مصلحت حقیقتا فقیر. این گونه هست. یعنی کسی میخواد برنج بده اشکال نداره، کسی میخواد پول چه بده. وقتی باید این رو پرداخت کنیم؟ تا قبل از نماز عید باید پرداخت بشه و حتی علما گفتن 2-3 روز قبل از عید. احتیاط بهتر است در این وقت. زودتر هم بدهن، چون فقیر، چون هی به عید که نزدیک میشیم جنس‌ها گرونتر میشه. بله. اینجا فقیر ضرر میکنه و فرصت هم کمتر میشه. فرصتش تهیه کمتر. جنس آره. خوب، چیز خوب. بله. میخواد یه لباسی بگیره، اون لباسی که قبل از عید امکان داره مثلا $1 بوده میشه $1 خورده مثلا. بله. بله. اینطوری. پس اونایی که زودتر بدن بهتر هست. و چون از لحاظ احواتش چیزی که در فقه مطرح شده از نیمه رمضان، بعضیا گفتن از اول رمضان هم جایزه که زکات فطر رو بدید. حالا دیگه اول رمضان خیلی زوده گفتن بله. ولی خب حداقل 10 روز آخری، بله، از اون موقع انسان شروع کنه زودتر بدهد یا 5 روز مونده، اینقدر که فرصت باشه، فرصت داشته باشه. ولی اگه کسی پرداخت نکرد تا بعد نماز عید دیگه به عنوان بعد از گردن خودش اولا باید پرداخت کنه و به عنوان صدقه هم قبول بله ازش. باید پرداخت بشود، ولی به عنوان اینکه زکات فطری بوده که اجر و پاداشی داشته، اون اختصاصیت از مگر اینکه فراموش کرده باشه، کسی رو پیدا نکرد، نتونست، موقعیت بود که نتونست، خب این حکمش غیر هست. اما اینکه کسی دیگه تأخیر بندازه برای بعد نماز بی خیال. بعضیا کار دیگه میکنن، مثلا به فقیر زنگ میزنه میگه من زکات فطر برات گذاشتم. آیا این کافیه؟ یعنی دسترسی به هم ندارن. آره اگه فقیر گفت که بله باشه پیش شما باشه اشکال نداره، ببین بالاخره میشه وکیلش، میگه باشه خلاص پیش شما باشه بعداً برام بفرست. بالاخره مثل تحویل گرفتنی اوست. بله بله بسیار عالی بسیار عالی. میریم سراغ از نماز عید. حکم نماز عید چی هست؟ بله نماز عید در اکثریت علما اون به عنوان بالاخره نماز سنت مؤکد میدونن. بله. و بعضی هم اونو واجب میدونن، فرض میدونن که بعد هر انسانی که مثل نمازهای فرض دیگه. بله. مذهب امام ابو حنیفه واجب میدونن، فرض نمیدونن، چون فرض و واجب درسته یک فرق نداره. حالا بعضی از
علما بله اینو فرض عینی می باید بخونن. بله بعد بخون. چرا؟ چون میگن که اگر عید و جمعه با هم، ما 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. بله حکم نماز بله عید را بالاخره اینو میگیم که به عنوان یک سنت مؤکد است. در طول سال 2 بار هست نمازهای عید. بله چرا انسان اینقدر رسول الله صلی الله علیه و آله تاکید میکرد؟ حتی اونهایی که زنانی که عذر شرعی هم داشتن میفرمودن که بیاید حضور پیدا کنید. درست نماز نمیخوندن ولی میان حضور پیدا میکنن و گوش میدن به خطبه. یک جشن عمومی است. بله عید یک جشن عمومی است دیگه. بله میگه تا اهل کتاب بدونن که ما دینمون دین شاد هست. بله ما انسان‌های دگم به حساب خشینی نیستیم. روز خوشحالی ماست. بله و بدین خاطر در ایام عید قربان مثلا میگن که ایام الاکل و شرب. بله عید فطر هم عید خوشحالی است. روز خوشحالی مردم یک عبادت بزرگی انجام دادن. پس نماز عید سنت مؤکد هست، 2 رکعت هست. بله همراه با اینکه خطبه ای داره و در هر رکعت 7 تکبیر هست. بله. رکعت اول، رکعت دوم 5 تکبیر هست. بدون تکبیرات الاحرام اون تکبیری که انسان بلند میشه از سجده. اگه کسی نرسید به جماعت بخونه میتونه خودش تنهایی بخونه؟ اصلی که جماعت باشه اگه میخواد بخونه اشکال نداره، ولی اصل چون این عبادت جماعتی است. بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ مسعود حسینی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. خدا رو میخوانم که به همه ما توفیق بدهد و طاعت و عبادت این ماه پرفیض رو از همه ما بپذیرد و قلم عفو رو بر گناهانمون بکشد و ایام دیگری که پیش رو هست همچنان استمرار دهنده عبادات و طاعت و ذکر خداوند باشیم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.